سی صفحه بعد رو بیایید بچه، 30 صفحه بعد. بسم الله الرحمن الرحیم. صفحه چند میشه؟ أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. صفحه 24 سوره هود علیه السلام. آیه 20. 300 یه سال من میپرسم، صفحه 346 انتهای صفحه، آخر صفحه 346 انتهای صفحه. یاد دوستان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بیارن صفحه را 46. 346. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. آیه چند میشه؟ 74 سوره مومنون. 74 سوره مومنون. احسن. خب اگر اساتید عزیز امکان داره سوالی بفرمایید. جناب آقای تبا بفرمایید. اولا سلام عرض می‌کنیم، خوش آمد و خدمتتون یکی از معجزه‌های قرآنی کربلای کاظم بودن که همین چیزهایی که استاد الان انجام داده ظاهرا ایشون هم داشت و یه چیز ویژگی خاصی که داشت حفظ قرآن ایشون از آخر به اول. بله. خواستم بگم این چنین توانایی را استاد هم دارن یا آیات یا که آیات واسه من خیلی آیات منظورشون هست. آره خیلی تمرین نکردم چی چیزی یعنی میتونم ولی خب کجا را یعنی خیلی شاید سوره توحید بکنه. من نمیخونم معمولا فقط اشاره میکنم چون خودم برعکس شاید غلطه میترسم چیز بشه گاهی وقتا ضبط بشه مثلا بعد میگم مثلا برعکس میکنم مثلا تحلیل نمیشه اشاره البته ابتدای آیات منظورش ابتدای آره یک صفحه را بگید دوستان. صفحه 300. قرآن 604 صفحه است. 114 سوره معاده میشه چی میشه؟ یوریدون بله صفحه 114 الان بله. خب از آخر به اول میتونم از آیه 37 احسن. بله این صفحه تا 41 درسته؟ بله. سوره که معاده صد شب یا ایها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الإثم الذين قالوا إن الله وأنت لم تؤمن قلوبهم. آية قبلش بسم الله ألم تعلم الله له في السماء والأرض يعلم ما يشاء ويخلق ما يشاء الله من شيء قدير. فمن تاب بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب على الله قبلش والسارق والسارقة فقطعوا أيديهم يريدون أن يخرجوا من النار. صل على جناب استاد قنبری سوالی بفرمایید. از مفاهیم بفرمایید. درباره خودکشی چیزی اومده استاد در قرآن؟ قتل نفس. بله خب از بزرگ شما که خب چند جا هست یه جا خیلی صحیحه يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا بينكم ولا تأكلوا عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. آیه 29 سوره نساء آیه صفحه 82 میفرماید خودکشی نکنید. چرا الان خودتون به خودتون رحم نکنید؟ خدای متعال به شما رحیم، خدا مهربونه. مش بله حالا اینکه قتل نفس حالا گاهی وقت آدم مثلا میاد مثلا با اسلحه خودش میزنه یا بالاخره کارهایی که باعث قتل نفس هست. حالا یه جایی دیگه هست سوره بقره ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكه. خب این خیلی عامه دیگه ولا تلقوا اعم از این حالا قتل که با اسلحه مثلا خودکشی میکنه خدا به بنی با اسرائیل تناب مثلا بالاخره حالا چیزهایی که مثلا ساده کار ندارم که باعث قتل انسانی ها انسان رو بالاخره از بین میبرد از چیزهای ضرر کبیر ضرر زیاد بالاخره حالا ضرر اگر خیلی جدی باشه خیلی یه جایی دیگه بسم الله الرحمن الرحیم مثلا یه جایی میفرماید قل فیهما اثم کبیر و منافع للناس و اثمهما اکبر من نفعهما. اونجایی که اثمهما اکبر من و ضررش خیلی ضرر جدی باشه خب بالاخره
استاد بخشید این دو جا میگن ولا تقتلوا انفسكم ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه. سوره بقره هم هست. این بقره سوره بقره اونجایی که بنی اسرائیل خودتون رو بکشید خداوند خاطر کاری که کردن. خب اون بله اون مجازات میگیرن. فتوبوا الى بارئكم فاقتلوا انفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم آیه 54. درباره کشتن فرزند خاطر مشکلات اقتصادی. چه سوره‌ای هست؟ ولا تقتلوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم. ولا سوره بغیر الان. احسن درباره هجرت آیه 151 دیگه بازم هست ولا تقتلوا اولادكم خشيه املاق نحن نرزقهم واياكم ان قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا. آیه 31 بود سوره اسراء صفحه 285. بله خشیه املاق. گاهی وقتا قبلا خشیه املاق بچه‌ها از می‌کشتن به خاطر چی؟ میگفتن الان که الان چه می‌ترسیم بعداً فقر بشه و پول کم بیاد مثلا نه حتی خشیه املاق تازه اون آیه سوره بقره ما الان من املاق حالا فقر و اینا میشد ولی اون خشیه املاق گاهی وقتا میگه خدا میفرماد نحن نرزقهم و ایاکم. اول روزی اونا تامین میکنیم بعد روزی شما. خدا متعال و ما من دابة في الارض الا على الله رزقها و مستقرها مستودعها نرزقهم و ایاکم. بازم هست یقتلون مثلا خدا بنی اسرائیل برای قتل و اینا زیاد یقتلون النبی یقتلون الانبیاء بغیر حق. خب از این سال خارج بشیم سال دیگر دوستان جناب استاد قاسمی بفرمایید. سلام علیکم. خیلی ممنون میگم به جناب استاد دباغ عزیز. خیلی ممنون. عرضم حضور شما خواستم بپرسم که روش حفظ شما چطوری بوده؟ واقعا ما خودمون نمیتونیم حفظ کنیم ولی ایشون با این زحمت. من همیشه به دوستان میگم که ایشون از معجزه های قرآنی هستن. لطفاً روش حفظتون رو بگید که چطوری حفظ میکردید. خب اول نبینا بودم از اول حفظم به این صورت بود که از طریق نوارهای تحصیل استاد مرحوم استاد منشاوی استفاده میکردم و گوش میکردم زیاد. یعنی هر جز که حفظ میکردم زیاد گوش میکردم. خیلی اونس داشتم با تحصیل استاد منشاوی. زیاد گوش میکردم قرائت استاد منشاوی تحصیلش. بعد روزی تقریبا 5 آیه مثلا سوره بقره شروع کردم. یک صفحه یک 5 آیه. یا هر فراز یعنی هر نفس هر وقت تقریبا 5 بار 3 بار بیشتر 6 بار رو گوش میکردم با نوار میخوندم بعد خودم میخوندم فراز بعدی میخوندم تا آیه تموم بشه همینطور تا مثلا 5 آیه تموم بشه بعد تکرار میکردم میخوندم برای کسی صد خاموش میکردم میخوندم برای خواهرم برای برادرم که مثلا بالاخره تثبیت بشه به این صورت. ولی خب این کافی نیست. دوره و مباحثه و حضور در کلاس زیاد داشتیم روزی هر روز یا هفته تقریبا 3 روز 4 روز یه روز تمرین هم حفظ هم برای دوره. بعدش حالا تقریبا مدت 3 سالی محافظ شدم ولی از همه چی مهمتر که بالاخره برنامه منظم باشه دوره هم باید باشه. عجله هم نبود حفظ بنده میانگینش 1 صفحه کمتر. استاد عذر میخوام مقدار تکرار چقدر باید باشه؟ یعنی برای هر شخصی چقدر باید تکرار بکنه؟ خب به سیدر به اجزایش. الان حضرت عالی یه سوال ببخشید به نظر شما تا الان چند دور قرآن رو ختم کردید حدودی؟ من یادم هست تقریبا سال 80 بود از جناب استاد دباغ سوال کردم سال 80 82 اون موقع ایشون فرمودن که هولوش 700 دور ختم فرمودن. خاطر این من این سوال رو پرسیدم که دوستان هم بدونن که باید ختم کنن دوره کنن. کل قرآن بخونن از هم تا ناس. بله. یک سوال دوستان پرسیدن درباره هجرت چون اکثر این دوستان هجرت کردن از کشورهای مختلف اینجا آمدن. قرآن درباره هجرت و عظمت هجرت چی می‌فرماید؟ خب زیاد هست. ومن یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. إن آية سورة سورة أنفال سورة بقرة آية 218. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. خب دیگه سوره برکه انفال 4 تا آیه پشت سر هم در با هجرت. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله در راه خدا باید باشن به خاطر خدا. بعد والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. مزمت اینا که مثلا هجرت نکردن زمان پیامبر، بعضی مثلا هجرت نکردن از مکه به مدینه. وإن استنصروكم في الدين فآخرج فعلكم السبيل على من بينكم وبينهم كتاب الله ما تعملون بصير. خب خب مثلا در فيها هجرات زيادة یک لحظه والذين هاجروا في الله بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولا أجر الآخرة الذين هاجروا في الله بعد. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا. السلام عليكم. مسائلی که الان رفقا فهمیدن خیلی عالیه، یعنی همه اینها ظواهر قرآنه. تو روایت داریم که للقرآن ظاهر و باطن و لبطنه 7 ابطن، حتی بعضی از روایات هست 70 ابطن. یکی از بواطن قرآن رو اشاره بفرمایید. آیا به بواطن قرآن هم دست پیدا کردید؟ بواطن قرآن دیگه کار ائمه بود. مجاهد نداریم. که برای اهل بیت حالا دیگه واضح قرآن من القرآن عبارات و اشارات و لقائق و حقائق. البته حالا تفسیری که تفاسیری که حالا مفسران میگن حالا این بواطن یا دیگه چی هست بگیم بواطن خود چیزهایی که بالاخره ما میتونیم بالاخره چیزی که علیهم السلام میگن روایات که میگن آقا مثلا منظورش از مثلا مشکات این مثلا منظورش از اصلا بزرگ شما که قد افلح المؤمنون مثلا اینه یا ایها الذین آمنوا درسته. خب اهل بیت علیهم السلام بالاخره ما یعلمون اصلا بزرگ شما که الا الله و رسوله اصلا بزرگتون که یا آیه چی میفرماید بسم الله قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. درسته حضرت علی خب علم الكتاب لزمان یه روایتی که از ائمه مسئول میشه نقل میشه خب مهم از بزرگ شما که اینا ترجمان قرآن هستن و کتاب الله الناطق هستن علیهم السلام. مثلا حالا ببخشید برای آخرین سوال که دیگه ما استاد اذیت نکنید، جناب آقای جالو یه سوالی می‌پرسن شما تلاوتی بفرمایید که ما دیگه مزاحم وقت شریفتون نشیم و انشاءالله جان دوستان باشید. بفرمایید آقای این آیه شما رسیدن ولو مثل الاعلى في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم و آخر این صفحه هم آیه همین آیه ولو مثل الاعلى ولو مثل الاعلى في السماوات والارض هم 27 سوره ملکه چی میگن سوره ملکه روم صفحه 400 از این گوشیم 407 آیه آخرش
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم. چند آیه رو استاد بخوانید که ما دیگه از کجا بخونید؟ خب این یه آیه رو من واسه استاد میشم اینجا خونده خیلی قشنگه. یه آیه فقط یه آیه قرائت کنید ترتیب کنید. بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. خب این آیه از استاد میشه خواستم اشاره بکنم. خب بله سوال باشه سبکی باشه قاعده خاصی هستم خدمت کجا رو؟ سوره کدوم آیه؟ مجلسی بذار. سوره حمد منظور شما؟ سوره مریم. سوره مبارکه مریم چند تا آیه به سبک استاد عبدالباسط قرائت کنید. کجا رو بخونم؟ حنانا من لدنا و حنان. قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. احسنتم ماشاءالله. تشکر استاد عزیز. ممنون. جهت سلامتی و عزت استاد گرامی و موفقیت ایشون انشاءالله که قرآن در همه حالات با ایشون هست، همراه هست با ما همراه شد در دنیا و آخرت. و تشکر از ایشون که زحمت کشیدن. صلوات بلند خلق فرمایید.